non mi crederete, come non mi crederete, perché io non ci sono entrata lì dentro, ma come lo devo dire? Come lo devo dire? Io guarda, io a finire che mi abbazzo questa storia. Esagerazione. Non campo più. پرونده امروز با شلیک یک گلوله شروع میشه. گلوله‌ای که در روز روشن در محوطه دانشگاه سپینزای روم شلیک میشه و تمام افرادی که در اون روز در دانشگاه بودند رو شوکه میکنه. در وهله اول این داستان خود من رو شوکه کرده، چون من هم در دانشگاه سپینزای روم تحصیل کردم. سلام به کانال چای و جنایت، خیلی خوش اومدید. من الی هستم. امروز میخواستم تون چند تا نکته رو بهتون بگم. قضیه این که امروز یکی از تابلوهایی که کار خودم رو توی ویدیو هم گذاشتم اینه که دیروز داشتم نقاشی میکردم، کار میکردم، یهو دوست پسرم مارکو اومد گفت الی چرا نقاشی خودتو توی ویدیوهات نمیذاری؟ هر کسی، هر یوتیوبری باید یه تیکه از خودش رو توی ویدیوهاش بذاره تا بتونه ارتباط بیشتری با مخاطباش بگیره. خب من بهش گفتم که ویدیوی من راجع به ترو کرایم ربطی به هنر و آرت و نقاشی و اینجور چیزا نداره، اما به نظرم پیشنهاد خوبی اومد که یه تیکه از خودمو با شماها که کلچینچه من هستید به اشتراک بذارم، چون خیلی برام مهم هستید. اگر ایده خوبی بود بهم بگید که بازم نقاشی خودمو بذارم پشت سرم. خودم حقیقتشو بخواید خیلی از این ایده خوشم نیومد، به نظرم به بک‌گراند نمیخوره، ولی حالا دیگه یه کاری بود که کردیم. نکته بعدی همین که خیلی راجع به انگشترها و گوشواره‌ها و کلا اکسسوریایی که من توی ویدیو استفاده میکنم برام مینویسید. خیلی لطف دارید، خیلی خوشتون اومده. امروز هم من این گوشواره‌ها رو انداختم. این گوشواره‌های مرغ آمین هستن، از ایران اومدن. اکثر بدلیجات و جواهرات و کلا اکسسوری من از ایران اومده، چون به نظر من خیلی استایل و فرمشون و کلا هنر ایرانی به من میخوره. برای همین اینا مرغ آمینای ایرانه، یه مدت هم مد شده بود قبلا. اینم ایرانیه. سنجاقکه، این گل سینه هم از ایران اومده. اینم خیلی برام مهمه، این انگشتری هم که اینجاست، این حلقه ازدواج مادرمه. من همیشه از این حلقه استفاده میکنم، خیلی دوستش دارم. 9 تا سنگ داره فکر میکنم. همین دیگه. اگر بقیه اکسسوریام هم یک داستانی پشتشون بود سعی میکنم که براتون بگم. بعضی وقتا یه هدفی هست پشت چیزایی که استفاده میکنم، گوشواره و انگشترها و اینجور چیزا. خب دیگه خیلی حرف زدم. امیدوارم که لیوانای چایتون رو ریخته باشید. یادتون نره که کانال رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید، شیر کنید، به اشتراک بگذارید، چون رقم اشتراک گذاری‌ها خیلی پایینه. خیلی ممنونم و بزن که بریم. روایت پرونده امروز راجع به یک دختر 22 ساله رومی هست به نام مارتا روسو. مارتا متولد 13 آپریل سال 1975 در شهر رومه، شهری که من ساکنش هستم و یه جوری شهر دوم من به حساب میاد، روم. مارتا یک دختر بسیار زیبا، همونجور که دوستاش تعریف میکنند، بسیار اهل مطالعه، یه جوری کرم کتاب. خیلی دوست داشت که روزها خودش رو روی پتوهای تختش بپیچه و مچاله شده یه گوشه برای ساعتها کتاب بخونه. وقتی که حدود 11 سالش بود شروع میکنه به انجام دادن ورزش شمشیربازی. فکر میکنم در المپیک امسال دیدید که کشور ایتالیا در رشته شمشیربازی حرف برای گفتن داره. به قول یکی از دوستان ایتالیایی اینجا فرهنگ شمشیربازی دارند. کلی مدرسه و مؤسسه شمشیربازی اینجا وجود داره و مارتا هم یکی از دخترها و پسرای کوچیکی بود که به مدرسه شمشیربازی میرفت و کارش انقدر خوب بود که وقتی که نوجوان میشه در مرحله کشوری کلی مدال و مقام میگیره. پدر و مادر مارتا میگند انقدر این دختر از کودکی بچه مستقلی بوده که دوست داشته اگر از چیزی خوشش میاد خودش برای خودش بخره و تهیه کنه. پولای قلکشو در می آورده و چیزی که بهش علاقه داشته رو میخریده. مارتا از نوجوانی به یک ورزش دیگه هم خیلی علاقه داشت، به فوتبال علاقه داشت و مثل اکثر رومی ها طرفدار تیم روم بود، یعنی رومانیستا دی روما بود، طرفدار دو آتیشه روم.
ببینید به نظر من شخصه تیم فوتبال روم از حالت فوتبال خارج شده، یعنی کسایی که طرفدارش هستن اکثر خود رومی ها یه جورایی روح و نمیدونم جونشون رو هم برای این تیم فوتبال میدن، اصلا دیگه حالت ورزشی نداره، مثل ناموسشون میمونه این تیم ورزشی. یک ضرب المثلی بین خودشون دارند که میگن 2 چیز رو نمیشه عوض کرد، 1 مادرتو، 2 تیم روم رو، تیمی که باهاش زاده شدی. به هر حال مارتا هم مثل اکثر رومی ها طرفدار تیم روم بود و دوست داشت زمانی که بزرگ میشه به دانشگاه میره وکالت بخونه. از همون کودکی فکر میکرد که قانون تمام چیزیه که یک انسان رو نجات میده و داشتن قانون و ابزار قانون در دستت میتونه عدالت رو برای تمام کسایی که بهش نیاز دارند به ارمغان بیاره. پس هدفش این بود که زمانی که بزرگ میشه تبدیل به یک وکیل بشه. مارتا وقتی که بزرگتر میشه با یک پسری آشنا میشه به نام لوکا که با هم وارد رابطه میشند و این 2 نفر با 3 از دوستای صمیمی مارتا یعنی کلاودیا، سیلویا و فرانچسکا یک گروه دوستی بزرگ رو تشکیل داده بودند که همه جا با هم دیگه میرفتن. مارتا از همون اول با اینکه سنش خیلی کم بود اما به ارزش‌های اخلاقی خودش پایبند بود. مثلا همیشه معتقد بود که اگر 1% در زندگیش یک اتفاق بدی بیفته که منجر به مرگش بشه، یعنی واقعا به این مسئله فکر میکرد، دوست داره که اعضای بدنش رو اهدا بکنه. یعنی انقدر اهداف بشر دوستانه‌ای داشت و دوست داشت که حداقل زندگی‌های دیگر رو نجات بده. مارتا بالاخره موفق میشه که به دانشگاه راه پیدا کنه، به دانشگاه ساپینسای روم میره که این دانشگاه یکی از بهترین رتبه ها رو در بین تمام دانشگاه های ایتالیا داره. روایت پرونده جلو میره تا میرسیم به روز 9 ماه می سال 1997 که مارتا به دانشگاه رفته و یک روز کاملا عادی و نرمال توی فضای دانشگاهه. از اون روزای انقدر گرمیه که به محض اینکه وارد دانشگاه میشی از در اصلی دانشگاه از دروازه وارد میشی، میپیشی دست راست، میرسی به کافه دانشگاه، اونجا سریع یه دونه قهوه‌ای، کاپوچینوی، کرواسانی چیزی میخوری که حداقل چشمات باز بشه بتونی بری سر کلاسات. خلاصه این که ساعت 11:30 صبح روز سه‌شنبه است. مارتا همراه یکی از همکلاسیاش به نام یولاندا که اون هم در رشته حقوق تحصیل میکنه در حال قدم زدن توی دانشگاهه، چون یکی از کلاس‌های اون روز صبحشون تموم شده. همینجوری که مارتا و یولاندا داشتن با هم دیگه قدم میزدن توی محوطه دانشگاه و توی خیابون پشتی ساختمون حقوق بودند، یکهو از ناکجا و بدون مقدمه یک صدای شلیک بلند میاد. شنیدن یک صدای انقدر بلند توی سکوت و آرامش دانشگاه انقدر بی‌دلیل بوده واقعا که حتی هیچ کس فکر نمی‌کرده که صدای یک اسلحه گرم باشه. اما همون لحظه مارتا که کنار یولاندا بوده روی زمین میفته و یولاندا هنوز متوجه نشده بوده که اون صدای شلیک گلوله بوده، پس فکر میکنه که از فرط گرما مارتا غش کرده. اما به محض اینکه روی دوستش خم میشه و به سرش نگاه میکنه متوجه میشه که خون زیادی از سرش داره خارج میشه و اونجاست که متوجه میشه که اون صدای شلیک گلوله بوده و به مارتا روسو شلیک شده. ببینید خیلی صحنه عجیبیه. 2 دانشجو دارن توی دانشگاه قدم میزنن توی روز عادی که هیچ اتفاقی اصولا توی دانشگاه ها نمیفته و یکهو از ناکجا و بدون دلیل به یکی از اونها شلیک میشه. مارتا البته نمرده بود، گلوله از گوش چپش وارد شده بود و همونجا مونده بود. خب یولاندا اولین کاری که میکنه اینه که سعی کنه خون رو بند بیاره. دانشجوهایی که اون اطراف بودند کم کم دورشون جمع میشند و یک پسری که اونم دانشجو بوده توی ساپینسا به نام اندرا دیتا با 118 و 113 تماس میگیره تا کمک‌های اورژانسی و البته پلیس به صحنه برسند. 2 از بچه‌های سال آخر دانشکده پزشکی هم به مارتا نزدیک میشند و سعی میکنند تا قبل از رسیدن آمبولانس بهش کمک‌های اولیه و امداد رسانی بکنند. یکی از اونها سعی میکنه یولاندا رو آروم بکنه که توی اون لحظه بهش حمله عصبی دست داده و هر لحظه فکر میکرده که خودش میتونسته به جای مارتا تیر بخوره.
یعنی علنا انگار این گلوله رو رندوم و شانسی شلیک کرده بودند و میتونسته با یولاندا هم اصابت بکنه. 10 دقیقه بعد اورژانس میرسه، آمبولانس مارتا رو به بیمارستان نزدیک دانشگاه یعنی بیمارستان پلیکلینیکو میبره. این بیمارستان دقیقاً کنار دانشگاه قرار داره، یعنی سر چهارراه دانشگاه قرار داره و بعد از این اتفاق با خانواده مارتا و دوست پسرش لوکا هم تماس میگیرند. از همون لحظه که خانواده مارتا بالای سرش میرسند همراه دوست پسرش دیگه از کنار تختش جم نمیخورند و خیلی نگرانش بودند. متاسفانه صدمات جبران ناپذیری به جمجمه و سر مارتا خورده بود، به خصوص به مغز اون، به قسمتی که وظیفه هماهنگی تمام فعالیت‌های روزانه را داره. واقعا این صدمه غیر قابل درمان و بازگشت بوده. مارتا بلافاصله بعد از اینکه گلوله بهش اصابت کرده بود به کما رفته بود. پزشکان امید زیادی نداشتند، حتی نمیدونستند که توی این شرایط میتونند روی مارتا عملی انجام بدند یا نه. بعد از 5 روز تمام که مارتا در کما بود و با مرگ دست و پنجه نرم میکرد، متاسفانه مارتا از دنیا میره و در 14 می سال 1997 پرونده مارتا به پرونده قتل تبدیل میشه. خب کاراگاهانی که روی قتل مارتا روسو تحقیق میکردند معتقد بودند که این پرونده راحتی نیست، برای اینکه سابقه نداشته که توی دانشگاه مهم روم در روز روشن وسط روز به یک نفر بدون دلیل شلیک بشه. در وهله اول کاراگاهان میخواستند بدونند که آیا اتفاق عجیب و ناگواری توی زندگی شخصی مارتا افتاده تا بتونه دلیل این شلیک بی‌هوا رو توضیح بده. پس شروع میکنند به کنکاش کردن در زندگی مارتا. اما هر چقدر که جلوتر میرند میبینند که مارتا با لوکا، با خانواده‌اش، با گروه دوستیش، دخترای دیگه رابطه خوبی داشته و هیچ جوره نمیتونند این گلوله رو به دلایل انتقام احساسی و عشقی ربط بدند. پس کاراگاهان به این نتیجه میرسند که گلوله‌ای که به مارتا شلیک شده هدفش یولاندا بوده و به اشتباه با مارتا اصابت کرده. پس برای یک مدتی تحقیقات رو روی زندگی شخصی یولاندا میبرند و سعی میکنند که یک انگیزه برای شلیک شدن به این دختر پیدا کنند. اما هر چقدر که در زندگی یولاندا هم کنکاش میکنند میبینند که این دختر هم در زندگیش هیچ درامایی نداشته و هیچ دلیلی وجود نداره که بخواد هدف یک گلوله باشه. پس یولاندا رو از پرونده کنار میگذارند و دوباره روی پرونده مارتا برمیگردند. تحقیق میکنند و متوجه میشند روزی که به مارتا شلیک شده در دانشگاه در خیابونی که دخترها داشتند ازش میگذشتند ماشین یکی از اساتید هم کنارشون بوده. پس کاراگاهان فکر میکنند که شاید قاتل یا قاتلین هدفشون اون استاد بوده. میخواستند استاد رو توی ماشین خودش ترور کنند اما تیر به اشتباه به سر مارتا اصابت کرده. از اونجایی که این استاد دانشگاه مورد نظر هم در یکی از احزاب سیاسی فعال بوده و از اونجایی که در سال 1980 یک استاد دانشگاهی دیگه به نام ویتوریو باکاله در دانشکده 7 بار تیر خورده بود و به قتل رسیده بود به دلایل سیاسی و در 27 مارس در سال 1985 یک استاد اقتصاد دیگه به نام اتسیو تارانتلی باز هم به دلایل سیاسی به قتل رسیده. فکر میکنند که شاید قاتل یا قاتلین دوباره قصد ترور یک استاد دانشگاه رو داشتند و اشتباه به سر مارتا شلیک کردند. اما مشکل اینجاست که زمانی که استادها رو ترور کرده بودند دلیل مرگشون واضح و مشخص بوده و بلافاصله هم افراد یا احزابی مسئولیت این قضیه رو بر عهده گرفته بودند. اما از اونجایی که در مورد این استادی که اون روز توی دانشگاه حضور داشته هیچ گروهی جلو نیامده بود و هیچ کس مسئولیت این شلیک رو بر عهده نگرفته بود، کاراگاهان تصمیم میگیرند که این تئوری ترور کردن استاد دانشگاه رو کنار بگذارند تا بیشتر گیجشون نکنه و دوباره برمیگردند روی تئوری اول خودشون، یعنی شلیک به خود مارتا روسو. اولین سوالی که کاراگاهان از خودشون میپرسند اینه که این گلوله از کجا شلیک میشده. پس یک ارزیابی بالستیک انجام میدن که هدف این ارزیابی در تحقیقات جنایی با هدف شناسایی عامل شلیک، ارزیابی فاصله و مسیر شلیک، تعیین کالیبر و نوع سلاح گرم مورد استفاده بوده.
عجیبترین چیز در این پرونده این بوده که وقتی با اساتید و دانشجوهایی که اون روز در دانشگاه حضور داشتند یا همون اطراف محوطه بودند صحبت میکنند، هیچ کدوم از اونها نه صدای بلندی مثل صدای شلیک تیر شنیده بود و نه حتی کسی چیز مشکوکی رو دیده بود. انگار تنها کسی که این صدای شلیک رو شنیده بود خود یولندا بود. خب این به نوبه خودش خیلی برای کارآگاهان عجیب بود و 2 معنی داشت. معنی اولش این بود که شاید کسی که شلیک کرده از یک صدا خفه کن استفاده کرده و تئوری دوم این بود که شلیک کننده از یک تفنگ برده پایین استفاده کرده، یعنی باروتی که در تفنگ ریخته بودند باروت ضرب پایین بوده که از اسلحه کالیبر 22 شلیک شده که صدای کمی ایجاد میکنه. البته من متخصص اسلحه نیستم و تمام این مطالبی که براتون گفتم رو توی تحقیقاتم پیدا کردم. به هر حال کارآگاهان متوجه میشن که روزی که دخترها داشتن توی محوطه قدم میزدند، شلیک از دست چپ خیابونی که پشت دانشگاه حقوق قرار داره انجام شده و توی ساختمونی که در دست چپ خیابون بوده فقط تعداد محدودی پنجره وجود داشته. وقتی تمام پنجره هایی که به خیابونی که مارتا درش تیر خورده بود مشرف بود رو چک میکنند، فقط در یکی از پنجره ها در طبقه اول که پنجره دستشویی هم بوده در لبه پنجره یکم گرد باروت پیدا میکنند که با گلوله‌ای که به مارتا اصابت کرده بود همخونی داشته. در کنار این دستشویی یک انباری نسبتاً بزرگی وجود داشته که محل نظافت بوده و یک سری وسایل نظافتی اونجا نگهداری میکردند، ولی توی این انبار یک سری مدارک پیدا می کنند که انگار با تیراندازی مرتبط بودند. به طور مثال یک پوکه تفنگ خالی در یک زیر سیگاری که انگار کسی قبلا درش سیگار کشیده بود توی انباری پیدا می کنند و یک پوکی خالی دیگه هم پشت وسایلی که توی انبار تلمبار شده بود و انگار پنهان کرده بودند پیدا می کنند. وقتی راجع به این قضیه تحقیق می کنند متوجه میشند که نظافتچی هایی که در این انبار رفت آمد داشتند علاقه شدیدی به اسلحه، مخصوصا اسلحه های گرم دارند. یعنی فکر کنید که این مسئولین نظافت فقط بعضیاشون به غیر از این که راجع به اسلحه‌های گرم با هم گپ بزنند و صحبت کنند، گاهی اوقات با هم به کلاب تیراندازی می‌رفتند و حتی توی همون انبار با هم دیگه اسلحه رد و بدل می‌کردند. یعنی یک مشت هفت‌تیرکش شدن مسئول نظافت دانشگاه. کارآگاهان بعد از اینکه راجع به این افراد تحقیق می‌کنند، متوجه میشن که بعضی از اونها در منزلشون اسلحه‌های ثبت نشده دارند. پس کارآگاهان به این نتیجه میرسند که احتمالاً این خدمه توی انبار یا داشتند اسلحه تمیز می‌کردند یا اسلحه‌هاشون رو به هم نشون میدادند یا رد و بدل می‌کردند که یک تیری به طور اتفاقی از پنجره خارج میشه و با مارتا اصابت میکنه. البته این فرضیه بلافاصله رد میشه، برای اینکه زمانی که با تک تک این افراد که در انبار رفت آمد داشتند و نظافتچی بودند صحبت میکنند، متوجه میشن که برای روز و ساعت قتل تک تک اونها دلایل محکمه پسند دارند. در واقع به این نتیجه میرسند که کار هیچ کدومشون نمیتونه باشه و برای کارآگاهان خیلی بد بوده که 5 روزه از مرگ مارتا میگذره و هنوز نتونستند حتی یک مظنون پیدا کنند. هنوز پلیس نه چیزی راجع به زاره به اون میدونسته و حتی نه انگیزه اون. بعد از 5 روز مراسم تشییع جنازه مارتا انجام میشه. در مراسم مارتا تعداد زیادی از مردم حضور پیدا می کنند و جامعه بزرگی از دانشجویان هم در اونجا بودند. این مراسم داشته یک ترس عمومی رو بین دانشجوها هم اپیدمی می کرده. همه اونها فکر می کردند که هیچ کجا جاشون امن نیست و یک نفر قاتل سریالی با یک اسلحه گرم کالیبر 22 مدل اسلحه‌ای که با اون به مارتا شلیک شده بود داخل دانشگاه ساپینزا میچرخه و دانشجوها رو شکار میکنه. از اون بدتر خیابونی بود که درش به مارتا شلیک شده بود، خیابون پشتی دانشگاه حقوق، جایی که بسیار پر رفت آمد بود و روزانه تعداد زیادی آدم از اونجا رد میشد و همه ترسیده بودند و این ترس باعث یک بی‌نظمی مطلق در دانشگاه شده بود و از اون بدتر هر چقدر روزها جلوتر میرفت کارآگاهان هنوز به هیچ نتیجه‌ای نمی‌رسیدند. بالاخره چند روز بعد از مراسم مارتا کارآگاهان یک مظنون پیدا می‌کنند.
در دانشگاه شایع شده بود که کتابدار دانشگاه که یک پسری بوده 23 ساله به نام سالواتور زینگاله علاقه شدیدی به اسلحه های گرم داره و از این جهت پلیس به منزل اون میره و تمام سوراخ سنبه های خونش رو چک میکنه و متوجه میشه که بله این آقای سالواتور تعداد زیادی اسلحه توی خونش داره. در شایعات میگفتند که حتی سالواتور یک مدت طولانی سعی میکرده که گلوله های دستساز بسازه و کلاً به این مسائل علاقه داشته. با اینکه هنوز هیچ مدارک و شواهدی نداشتند، اما سالواتور با تمام علایق عجیب و غریبش یک مظنون کاملا جالب برای کارآگاهان به حساب می اومد. اما متاسفانه این یکی مظنون هم دلایل محکمه پسندی برای روز و ساعت قتل داشته. در واقع در اون روز در کتابخونه بوده و توی کتابخونه هم پر آدم بوده و جلوی چشم اونها داشته کار خودش رو انجام میداده. صدام رفت. از طرف دیگه با چک کردن تک تک اسلحه هایی که توی خونه سالواتور پیدا کرده بودند متوجه میشند که هیچ کدوم از اونها با اسلحه‌ای که باش به مارتا شلیک شده همخونی نداره. تمام این ماجراها و این پرونده در رسانه ها سر و صدای زیادی میکنه. خب دانشگاه ساپینزا دانشگاه طراز اول ایتالیا در رومه و همچنین یک قتل دیوانه‌واری در روز روشن توجه زیادی رو به خودش جلب میکنه. خب پلیس ها و مقامات از طرف اذهان عمومی زیر فشار زیادی بودند و نیاز شدیدی داشتند تا پرونده رو حل بکنند، مخصوصا اینکه تا به اون روز تعداد زیادی مظنون از دست داده بودند. خب همونطور که گفتم گروه ارزیابی شلیک پلیس تعیین میکنند که مکان حدودی که شلیک از اونجا انجام شده در همون طبقه اول در نزدیکی پنجره کلاس شماره 6 بوده. این کلاس جایی بوده که اکثر اوقات دانشجویان رشته حقوق فلسفه درش کلاس برگزار می‌کردند و وقت می‌گذروندند. پس کارآگاهان شروع می‌کنند با مصاحبه با تک تک افرادی که در این کلاس وقت می‌گذروندند و با تمام دانشجویانی که در رشته حقوق فلسفه تحصیل می‌کردند که سر جمع تعدادشون 40 نفر بوده. به طور به خصوصی دنبال افرادی بودند که در روز 9 می در دانشگاه حضور داشتند و حدود ساعت 11:42 داخل دانشکده حقوق فلسفه بودند و در همون کلاس شماره 6 حاضر بودند. اما به طرز عجیبی متوجه میشند که دانشجویان رشته حقوق فلسفه در حال هاشا کردن هستند. همگی معتقد هستند که یا اونجا نبودند یا چیزی نمیدونند و انگار که یه جوری همشون یا از چیزی ترسیده بودند یا همه دست به دست هم داده بودند تا سکوت کنند و یک چیزی رو مخفی کنند. و از اونجایی که هیچ کس همکاری نمی کرده پرونده جلو نمی رفته. پس کارآگاهان تصمیم می گیرند که تماس هایی که به خط مستقیم اون دانشکده اون روز صبح روز 9 می گرفته شده بود رو چک بکنند. و بله در کلاس شماره 6 یک تلفن هم وجود داشته، یک تلفن خط ثابت وجود داشته و بعد از اینکه کارآگاهان کنترل می کنند متوجه میشند که در ساعات مرگ مارتا دقیقاً یک تماس تلفنی با کلاس شماره 6 گرفته شده. بهتر بگم 2 تماس بودند که تماس اول در ساعت 11:44 انجام شده، یعنی دقیقاً 2 دقیقه بعد از شلیک به مارتا، و تماس دوم در 11:45 و هر دوی این تماس ها با یک شماره یکسان گرفته شده. هر دوی این تماس ها با فردی به نام نیکولو لیپاری گرفته شده که استاد دانشکده حقوق دانشگاه ساپینزا و وکیله. به احتمال زیاد این 2 تماس رو دختر این استاد دانشگاه باهاش گرفته بود. دختر اون خانومی بود به نام ماریا کیارا لیپاری که 22 سال داشت و در اون زمان دستیار استاد دانشکده دیگه‌ای به نام استاد برونو رومانو بود. آقای رومانو مسئول دانشکده حقوق فلسفه بود. در 21 ماه می سال 1997 کارآگاهان با این خانم ماریا کیارا لیپاری مصاحبه می کنند و این خانم هم میگه که اون روز هیچ کسی داخل کلاس شماره 6 نبوده و چیز خاصی هم یادش نمیاد و فقط خودش بوده که از داخل این کلاس سعی می کرده با پدر خودش تماس بگیره. کارآگاهان یک سری بازجویی طولانی مدت با این خانم انجام میدند، اما در تک تک بازجویی ها مدعی بوده که چیز خاصی به یادش نیست و یادش نمیاد. بعد از اینکه کارآگاهان فشارهای آخرشون رو روی این خانم میگذارند،
اون کم کم میگه که داره یک چیزایی به خاطر میاره. میگه که اون روز در ساعاتی که کاراگاهان داشتن راجبش تحقیق میکردند شاید یک نفر در کلاس شماره 6 بوده، ولی وقتی که ماریا کیارا داشته وارد کلاس می شده اون فرد انقدر عجله داشته و داشته از کلاس خارج می شده که حتی ماریا متوجه نمیشه که چهرش چه شکلیه و حتی با هم سلام و خدافزی هم نمی کنن، چون اکثر آدمایی که اونجا تحصیل می کردن همدیگه رو می شناختن. بعد میگه یک مرد و یک زن در مرکز اتاق داشتن با هم صحبت میکردند و کنار پنجره کلاس شماره 6 هم یک مرد ایستاده بود، اما هر چقدر اصرار میکنند میگه چهرهاشونو به خاطر نداره، اسمشون هم نمیدونه. میگه تنها چیزی که یادش میاد اینه که توی اون لحظه جو اتاق خیلی سنگین و معذب بوده. خب یعنی بعد از این که یک مدت طولانی این خانم ماریا کیارا داره ادعا میکنه که هیچ کس توی کلاس نبوده و هیچ کس رو ندیده، این شماره هیچ کس به 4 نفر تغییر میکنه. اصلا غیر قابل باوره. روز بعد در ساعت 1:40 22 ماه می، وقتی که بیشتر خانم ماریا کیارا رو زیر فشار میگذارند، میگه که اطلاعات بیشتری به خاطر آورده. میگه مردی که در مرکز اتاق در حال صحبت کردن با یک خانم دیگه بوده، فرانچسکو لیپاروتا نام داره که یک دانشجوی فارغ التحصیل شده در دانشکده حقوق بوده که البته دیگه اونجا درس نمیخونده، و زنی که در مرکز اتاق باهاش صحبت میکرده خانومی به نام گابریلا آلتو که 45 سال داره و منشی اون ساختمونه. اما هر چقدر بیشتر به خانم ماریا کیارا اصرار میکنند، میگه که واقعا اسم کسی که داشته از اتاق خارج میشده و آقای دیگه‌ای که کنار پنجره ایستاده بود رو به خاطر نداره و دیگه ازش حرفی در نمیاد. اما کاراگاهان تا همینجا هم راضی بودند، چون بالاخره 2 اسم داشتند که بتونند روشون تحقیق کنند، یعنی خانم آلتو و آقای لیپاروتا. وقتی با این 2 نفر صحبت میکنند دوباره هیچی به هیچی. زمانی که با منشی ساختمون خانم گابریلا آلتو صحبت میکنند، میگفته که اصلا اون روز توی اتاق شماره 6 نبوده، توی اتاق شماره 4 بوده و داشته از اونجا فکس میفرستاده و کاراشو میکرده. با آقای لیپاروتا صحبت میکنند و اون کلن از بیخ و بن انکار میکرده که توی اون اتاق بوده و میگفته که حتی توی دانشکده هم نبوده اون روز. انگار که همگی داشتند واقعا سکوت میکردند تا نام دانشکده حقوق رو خراب نکنند و این سکوتشون انگار قشنگ جهتدار بوده. کاراگاهان کمی جلوتر متوجه میشند فردی که مسئول تمام این سکوت هاست مسئول دانشکده حقوق فلسفه است. همونطور که قبلا بهتون گفتم مسئول این دانشکده استاد برونو رومانو بوده که انگار از جانب این آقای رومانو یک مانع و یک فشاری وجود داشته که همه ساکت باشند و در تحقیقات همکاری نکنند. در 11 ژوئن سال 1997 آقای استاد برونو رومانو دستگیر میشه و این دستگیری به اتهام انجام لطف شخصی نسبت به قاتل مارتا روسو بوده و این اتهام بر پایه این بوده که استاد دانشگاه این چند وقت سعی می‌کرده روی چند تا شاهد عینی فشار بیاره تا چیزی رو فاش نکنند. البته دلیلش هم مشخص نیست. یعنی مشخص نیست که چرا داشته اینجوری فشار می آورده که همه ساکت باشند و حرفی نزنند. به گفته خود این آقا من داشتم فقط سعی می کردم که بین هدف خودم و هدف مقامات یک تعادل ایجاد کنم. هدف خودم نگه داشتن نام نیک دانشکده بوده و هدف مقامات هم رسیدن به قاتل مارتا. البته استاد دانشگاه رو به همین اتهامات نمیتونستند توی زندان نگه دارند، اما اون رو در حبس خونگی قرار میدند. این حبس خونگی باعث میشه که این جو سنگین و سکوت بین دانشجوهای دانشکده حقوق فلسفه بشکنه و افرادی که تا اون روز میگفتند که چیزی ندیدند و هیچی نمیدونند کم کم حتی با پای خودشون به ایستگاه پلیس میرفتند تا به تحقیقات کمک کنند و اگر چیزی یادشونه به پلیس ها بگن. در روز 14 ژوئن سال 1997 حدود 1 ماه بعد از قتل مارتا، خانم گابریلا آلتو، همونی که منشی ساختمون بوده و میگفته که هیچی یادش نمیاد و من نبودم و اینجور حرفا، برای کاراگاهان یک استشهادی رو امضا میکنه که داخلش ابراز کرده بود که صبح روز 9 می توی اتاق شماره 6 حضور داشته، برخلاف تمام اظهاراتی که قبلش انجام داده بود.
و میگه بله، در مرکز اتاق داشته با یک آقای صحبت میکرده که همین آقای لیپاروتا بوده. داشتن راجع به یک کتابی صحبت میکردن که باید ازش قرض میگرفته و این حرفش حضور 100% آقای لیپاروتا رو در این اتاق شماره 6 تایید میکنه. هم خانم التو گفته بودند که این آقا رو دیدند و داشتن باهاش صحبت میکردند، هم خانم ماریا کیارا حضور این آقا رو تایید کرده بودند. اما اگر 2 شاهد حضور این آقا رو تایید کردند، چرا آقای لیپاروتا هاشا میکرده که اون روز صبح 9 می توی اون اتاق بوده؟ خانم گابریلا ادامه میده که وقتی داشته با این آقا صحبت میکرده، یک صدای بلندی میشنوه که این صدا از جانب پنجره میومده. وقتی به پنجره نگاه میکنه، 2 مرد رو کنار پنجره میبینه. بعد از صدای بلند شلیک، مردی که کنار پنجره بوده به سمت اتاق میچرخه و در هنگام چرخیدن توی دستاش یک اسلحه فلزی سیاه کالیبر 22 داشته. مرد دیگه که در طرف دیگه پنجره ایستاده بوده، بعد از اینکه صدای بلند رو میشنوه، اون هم به سمت اتاق برمیگرده و دستاشو توی موهاش میکنه، انگار که شوکه شده یک کار اشتباهی انجام دادند. خانم گابریلا میگه مردی که اسلحه در دستش بوده رو به خوبی میشناسه. این آقا پسریه به نام جوانی اسکاتونه و اون یکی پسر که دستاشو توی موهاش فرو برده و آشفته تر بوده، سالواتور فررارو نام داشته. این 2 پسر 2 از دانشجویان فلسفه حقوق هستند. خانم گابریلا ادامه میده بعد از اینکه شلیک انجام میشه، دوست این آقای اسکاتونه یعنی آقای فررارو به سمت کیفش روی یکی از نیمکت ها میدوه. کیفش از قبل باز بوده، اسلحه رو میگیره و توی کیفش میگذاره، کیفش رو روی دوشش میذاره و به سرعت از در خارج میشه. در واقع همین آقای سالواتور فررارو بوده که داشته از اتاق با سرعت خارج می شده و وقتی که خانم ماریا کیارا داشته به اتاق شماره 6 وارد می شده با این آقا برخورد کرده، اما انقدر عجله داشته که حتی سلام هم نکردند. بعد از اینکه آقای سالواتور فررارو از اتاق خارج میشه، آقای لیپاروتا و جوانی اسکاتونه هم به دنبالش می دوند. جوانی اسکاتونه و سالواتور فررارو پسرای خوبی بودند که 29 و 30 سال داشتند و جزو پیشروهای دانشگاه به حساب می اومدند. نمرات بسیار خوبی داشتند و خانواده هاشون هم خانواده های اصیلی بودند. بعد از اینکه خانم گابریلا لتو یعنی منشی ساختمون اسامی این پسرها رو فاش میکنه، خانم ماریا کیارا یعنی همون دستیار استادی که دختر یکی از اساتید هم بوده، این اسامی رو تایید میکنه و میگه این افراد رو توی اتاق دیده. یعنی قبلا میگفت که چهره این 2 نفر رو کنار پنجره به خاطر نداشته، اما به محض اینکه خانم گابریلا صحبت میکنه، این خانم هم حرفاش رو تایید میکنه. یعنی پرونده خیلی عجیبیه. ببینید همه دارند به یک دلایلی که اصلا مشخص نیست همه چیز رو پنهان میکنند، حرف نمیزنند. اصلا من نمیدونم، زمانی که خودم داشتم روی پرونده تحقیق میکردم اصلا این روابط برام در نمیومد. چرا 2 نفر باید خودشون رو به خطر بندازن که اسم 2 نفر دیگه که بهشون ربط ندارن رو بگن؟ اصلا تمام این پنهانکاری اون 40 نفر دانشجو توی دانشکده برای چی بوده؟ چرا هیچکی حرف نمیزده؟ به هر حال بگذریم از این حرفا. بعد از اینکه مقامات تایید این 2 خانم رو راجع به این 2 اسم پسرایی کنار پنجره میگیرند، میرن و با آقای جوانی اسکاتونه و سالواتور فررارو مصاحبه میکنند. اما همون جور که انتظار دارید این 2 نفر هم کاملا هاشا میکنند و میگند اصلا روز 9 می توی اتاق شماره 6 نبودند و نمیدونن اصلا اتاق 6 چی هست. آقای اسکاتونه پسری که با اسلحه توی دست دیده بودنش میگه که اون روز خیلی دیر از خونه بیرون زده و خیلی هم دیر به دانشگاه رسیده، چون اون روز صبح کار خاصی نداشته و اصلا ساعت 11:44 هنوز به دانشگاه نرسیده بوده. از اون طرف آقای سالواتور فررارو میگه روز 9 می کلن از خونه خارج نشده بوده. کلن خونه بوده. خیلی مسخره است. این یکی کلن از بیخ و بن داره هاشا میکنه. میگه اگرم شاهدی میخواید که بدونید من توی خونه بودم، از خواهرم و دوستش بپرسید که اون روز هر ستایی با هم داشتیم وقت میگذروندیم. بعد هم میگه که بعد از چند ساعت یک تماسی از آقای اسکاتونه دریافت میکنه بین ساعت 12:15 یا 12:30
که آقای اسکاتونه هم تایید میکنه که از دانشگاه به منزل آقای فرر رو تماس گرفته و با هم صحبت کردند. یعنی خوشم میاد که همدیگر رو هم میپوشوندند. اما بعداً وقتی که تماسهای منزل فرر رو چک میکنند متوجه میشن که در روز 9 می بین ساعتهای 11 و 17 دقیقه تا 12 و 56 دقیقه هیچ تماسی با منزل فرر رو گرفته نشده. از طرفی وقتی که با خواهر آقای فرر رو صحبت میکنند و دوست اون و متوجه میشن که اظهارات ضد و نقیضی دارند و دارند سعی میکنند که برادر و دوستشون رو بپوشونند، کاراگاهان به این نتیجه میرسند که این دوتا پسر، آقای اسکاتونه و آقای فرر رو هیچ دلیل محکمه پسندی برای اینکه ثابت کنند در روز و ساعت قتل توی اون اتاق نبودند ندارند. پس در 15 ژوئن هر دو تا پسر رو به اتهام قتل مارتا روسو دستگیر می کنند و حتی آقای لیپاروتا هم دستگیر می کنند به اتهام این که با اینکه توی صحنه حضور داشته اما اعتراف نمی کرده و این اعتراف نکردنش جلوگیری از روند تحقیقات به حساب می اومده. بلافاصله بعد از دستگیری آقای لیپاروتا وقتی می بینه که دیگه اوضاعش داره خیلی بد میشه، اون هم اعتراف میکنه که در روز 9 می در کلاس شماره 6 بوده و داشته با خانم منشی صحبت میکرده و اظهارات اون دوتا خانم دیگر رو تایید میکنه و میگه اگر تا الان صحبتی نکردم برای اینکه میترسیدم چون آقای فرر رو منو تهدید کرده بود که نباید هیچی به شما بگم. از طرف دیگه یک دانشجوی سالبالایی پزشکی خانم جولیان اورسای که همون روز شلیک هم داشته سعی میکرده یولندا رو آروم بکنه اگر یادتونه توی خود صحنه بوده و میگه همون وقتی به سمت دانشکده میچرخه آقای اسکاتونه و فرر رو میبینه که خیلی دستپاچه از ساختمون خارج میشند و در حال دویدن هستند در جهت مخالف جایی که جمعیت داره جمع میشن دارن جمع میشن دور جایی که صدای شلیک شنیدند. خب خیلی عجیب بوده که توی اون ازدحام دو نفر توجهشون جلب نشو راه برعکس رو پیش بگیرند. آقای جوانی اسکاتونه 29 ساله دانشجوی حقوق که به نظر کاراگاهان خود اون کسی بوده که به مارتا شلیک کرده و آقای فرر رو فقط توی اتاق شماره 6 حضور داشته کنار پنجره و مثل اینکه داشته تشویقش میکرده شاید به شلیک کردن. الان شما به هم میگید که اوکی ما قاتل رو پیدا کردیم، اما انگیزه این قاتل چی میتونه باشه؟ چون انگیزه خیلی مهمه. خب برای کاراگاهان هم سوال بود، به خصوص این که معلوم میشه آقای فرر و آقای اسکاتونه به هیچ عنوان خانم مارتا روسو رو نمیشناختند، یعنی هیچ دلیلی برای کشتن اون نداشتن. تنها دلیلی که به نظر کاراگاهان میرسه این بوده که اون روز صبح آقای فرر و آقای اسکاتونه رو تشویق کرده تا شلیک بکنه و یک قتلی انجام بده بدون اینکه گیر بیفتند و آقای اسکاتونه هم شلیک میکنه. از اونجایی که جفتشون دانشجوی حقوق بودند، معتقد بودند که آدمای باهوشی هستند و دانشجوی ممتازی هم بودند، فکر میکردند که موفق میشند که یک جرم بدون عیب و نقص انجام بدند که میتونند نقشه یک قتل رو بکشند بدون اینکه دستگیر بشند عملیش کنند. پس انگیزه این دانشجوهای حقوق رو انجام یک جرم بدون ایراد و کامل و عالی در نظر میگیرند. در دادگاه این دو نفر همچنان داشتن ادعا میکردند که روز 9 می توی کلاس شماره 6 نبودند و کلاً راه هاشا رو پیش گرفته بودند. در 20 آپریل سال 1998 اولین دادگاه قتل مارتا روسو برگزار میشه و فشار اذهان عمومی بسیار شدیده. دو دستگی شدیدی در حتی دادگاه وجود داره. نیمی از مردم معتقدند که پسرها بیگناه هستند و نیمه دیگه به گناهکاری اونها معتقدند، به خصوص که انگیزه این قتل هنوز هم اونقدرها قابل باور و مشخص نیست. خب مسلماً وکلای این پسرها روی این قضیه مانور میدادند که قبل از این هیچ شاهدی وجود نداشته، همه هاشا میکردند و هیچ کس از این قضیه هیچ چیز نمیدونسته. اما یکهو بدون مقدمه همه متفق القول راجع به این پسرها صحبت میکنند، یعنی از ناکجا تصمیم میگیرند که این دو نفر رو گناهکار بشناسند و بگن که این دو نفر توی اتاق شماره 6 بودند و اسلحه داشتند. یعنی سعی میکنند افرادی که قبل از اون صحبت نمی کردند رو گناهکار یا شریک جرم جلوه بدند.
در دادگاه خانم ماریا کیارا لیپری میگفته که برای این حرفی نزده که مطمئن نبوده و نمیخواسته بدون اطمینان کسی رو متهم بکنه و چهره هم خوب ندیده بوده. اما آقای لیپاروتا زیر فشار میشه گفت بازجویی وکلای این دوتا پسر یک بار دیگه میترسه و توی همون دادگاه دوباره میگه که نه من توی اتاق شماره 6 نبودم و کلا دوباره نظرش رو عوض میکنه. کلا از اولش این آقای لیپاروتا همش داشته میترسید و هاشا میکرد و بعدش هم که گفته آقای فرر رو منو تهدید کرده اما هر چقدر که این دوتا شاهد یکم شلوول بودن و روی حرفای خودشون نمیموندند، عوضش خانم گابریلا آلتو کاملا روی حرفای خودش مونده و به طور واضحی در یک سخنرانی دیدنی توی دادگاه میگه که بله توی اتاق شماره 6 آقای فرر و اسکاتونه رو دیدم و اسلحه هم توی دستهای آقای اسکاتونه بوده. اما از اونجایی که این خانم گابریلا در تمام روند تحقیقات داشته گریه و زاری میکرد و هاشا میکرد و میگفته که هیچ کس رو در اتاق شماره 6 ندیده، وکلای این پسرها سعی میکنند که از آب گلالود ماهی بگیرند و خود این خانم رو ببرند زیر سوال. یعنی بهترین شاهد دادستان داشته زیر سوال میرفته. توی دادگاه فیلمایی که از این خانم گرفته بودند رو نمایش میدند، فیلمای ضبط شده از اتاق بازجویی اولیه این خانم تا به عموم و دادگاه و هیئت منصفه نشون بدند که این خانم دروغگویی بیش نیست و حالا حرفش رو عوض کرده تا پسر رو گناهکار جلوه بده. خانم از اول تا آخر فیلم داره گریه میکنه و توی بازجویی های اولیه میگه که به اسم بچه هاش قسم میخوره که هرگز توی کلاس شماره 6 نبوده. Ok, mi prenderanno per scema, per fissata a me. No, la prenderemo per omicidio. Io non lo so quello che devo fare. La prenderemo per omicidio. Se io vedo una persona fare un gesto, una cosa, io se la vedo, la vedo. Ma se non la vedo io che faccio? Vabbè, non l'ha vista. Ma che faccio io? Lasci stare, non l'ha vista. Non l'ha vista. L'ha vista lui. Chi è cazzo questo? Ma dopo, appena fatto, Lei non cioè... lo sa. Lei non lo sa. Perché in quel momento lei non lo sapeva. Lei non sa che cosa è successo. Entrati in questa stanza e ha visto chi? Oddio mio, come non mi crederete, come non mi crederete, perché io non ci sono entrata lì dentro, ma come lo devo dire? Come lo devo dire? Io guarda, io a finire che mi abbazzo questa storia. No, perché esagerazione. Non un po' più. Vorrei per questo, ma se vuole devo essere una persona leale o una persona sleale? Oh, quando ci sono svegliati qua deve essere svegliato. Chi ti ha fatto il male, paga. Me ne frega niente a me. Ma se non ho visto quello che l'ha fatto. Ma magari hai sentito qualche cosa. Non è importante che tu l'hai visto materialmente, ma tu magari hai sentito. Non hai capito che lei è messa peggio del mio Di quello che ha sparato. Ah, non ho capito che ti ha detto consigliere. Ecco perché io volevo l'avvocato. Un GIP mette un'ordinanza di questa Ma ragazza. perché era dato, ce l'ho detto prima. Dove vado a mettere? Le 6 di mattina vengono pigliati, c'è poco da Perché a un fare. certo punto bisogna concludere la storia. Io sono un perditempo perché sto qua ancora a parlare con lei. وقتی که این خانم رو در حین بازجویی با همسرش تنها میذارند که دور روند بازجویی یک کار خیلی مرسومه تا ببینند که با آدمای قابل اعتمادشون چه حرفی میزنند و شنود هم کار گذاشته بودند، متوجه میشن که این خانم به همسرش میگه که واقعا کسی رو توی اتاق شماره 6 ندیده و به چه زبونی باید بهش بگه. گذاشتن این فیلم بازجویی خانم گابریلا در دادگاه یه جورایی دادگاه رو منفجر میکنه، همه رو به تردید میندازه و هیئت منصفه حتی شک کردند که پسرها گناهکار باشند. از طرف دیگه آقای اسکاتونه و آقای فرر رو روی بیگناهی خودشون اصرار میکردند. عوضش خانم گابریلا همچنان روی حرفاش ایستاده بود و اصرار میکرد که پسرها رو توی اتاق دیده و اسلحه داشتند. یعنی این خانم توی دادگاه شجاعانه برمیگرده به سمت متهم ردیف اول، یعنی آقای اسکاتونه که اسلحه داشته، و بهش میگه من آقای دکتر فررارو و آقای دکتر لیپاروتا رو توی اتاق دیدم، چون توی ایتالیا هر کسی فارغ التحصیل میشه یه لیسانس هم میگیره بهش میگن دکتر. بهش میگه من آقای دکتر فررارو و آقای دکتر لیپاروتا رو دیدم و آقای فررارو هم اسلحه شما رو مخفی کرده بود و هاشا نکنید. Ma che ha visto? Non ho visto niente. Come non ho visto niente? Quello che ho visto lo ribadisco adesso e sempre. Ok? No. E invece ho visto lei
Fa niente se non ci siamo visti. Io sono entrata, l'ho vista. Ho visto lei e il dottor Ferraro e Liparota dentro la stanza. Per cui di questo ne ho pienamente consapevolezza e l'ho detto. Lei non sa che cosa mi è caduto addosso dopo che ho confessato. Lei non sa cosa mi è caduto addosso a me, sì, che sto da 15, da 15 sì, mesi in carcere. Lo so. Per colpa sua, non solo per colpa sua, però anche per colpa sua. Io non credo. ولی از اونجایی که شاهد اصلی پرونده همین خانوم توی بازجوییاش یک چیز دیگه میگفته، برای حدود 1 ماه، یک مدت زمان طولانی، همونطور که گفتم دادگاه کاملا توی شک و دودلی فرو رفته بود و نمیتونستند بر پایه حرفهای این خانوم به پسرها حکم قطعی بدند. پس دادگاه تعلیق میشه. بعد از حدود 2 سال تمام از مرگ خانم مارتا روسو، بالاخره دادستان پرونده به اتهام قتل درجه اول برای آقای اسکاتونه و فرارو فقط 18 سال درخواست میده. برای آقای لیپاروتا به اتهام همدستی در قتل 5 سال، برای استاد برونو رومانو به دلیل لطفی که در حق قاتلین انجام داده و سکوت اجباری که انجام دادند، و حتی برای شاهد اصلی پرونده خانم گابریلا لتو 1 ماه زندان درخواست میده، چون این خانم منشی بی‌نظمی در روال پرونده ایجاد کرده. از نظر بازسازی صحنه جرم هنوز مشخص نیست که چرا اون روز آقای اسکاتونه به خانم مارتا شلیک میکنه. شاید فقط فکر میکرده که اسلحه‌اش خالیه، یا میخواسته کنار مارتا شلیک کنه تا شجاعتش رو به دوستش آقای فررارو نشون بده. اصلا مشخص نیست به چه حسابی خانم مارتا رو مورد اصابت قرار داده. بعد از اون آقای فررارو اسلحه رو بر میداره، از دست دوستش میگیره، توی کیف باز خودش که روی نیمکت قرار داشته میگذاره و از اتاق بیرون میزنه. یعنی یکی از جرم‌هایی که به این آقا نسبت دادند اختفای سلاح قتاله بوده. بعد از اون هم آقای لیپاروتا رو تهدید میکنه که اگر حرفی بزنه یک بلای هم سر اون میاره. در نهایت حکم نهایی دادگاه به این صورت بوده: آقای جوانی اسکاتونه گناهکار، محکوم به پرداخت 2 میلیون لیر خسارت مادی و 5 سال زندان. آقای سالواتور فررارو گناهکار و فقط محکوم به 4 سال حبس، و 3 نفر دیگه یعنی آقای لیپاروتا، استاد دانشگاه آقای رومانو و خانم منشی خانم لتو، هر 3 نفر که به اتهام اختلال در نظم و روال پرونده و سکوت کردن متهم شده بودند تبرئه میشن. مسلماً این حکم 4 و 5 ساله برای قتل عمدی یک دختر تمام اذهان عمومی رو عصبانی میکنه. خانواده مارتا ناراضی بودند، اما از اون طرف قاضی دادگاه فکر میکرده که یه طوری حکم داده که نه سیخ بسوزه نه کباب. یعنی اگر بیگناه باشند اتفاق بدی براشون نیفته، 4-5 سال توی زندان باشند، اگرم گناهکار باشند همین تعداد سالای زندان بتون اونها رو ادب کنه. ولی اگر نظر من رو بخواید، از اونجایی که این 2 پسر حقوق میخوندند و به مسائل جنایی هم علاقه داشتند، فکر میکردند که شاگردای ممتازی هستند و میتونند یک جرم بی عیب و نقص انجام بدند. پس فکر میکردند که تو روز روشن میتونند به یک دختر توی دانشگاه شلیک بکنند و هرگز دستگیر نشند، و در هنگام انجام این کار کاملا هوشیار بودند و آگاه بودند به کاری که دارن میکنند، و این حکم خیلی خیلی برای هر 2 نفرشون تخفیف گرفته و کم بوده. به هر حال امروزه مسلماً هر 2 نفرشون آزاد هستند و والدین مارتا یک مؤسسه به نام خودش باز کردند برای کمک به مقتولین پرونده های جنایی که میخواند اعضای بدنشون رو به افراد نیازمند اهدا بکنند، و خود مارتا هم 6 تا عضو بدنش رو اهدا میکنه و زندگی های زیادی رو نجات میده. مارتا مدرک لیسانس حقوق افتخاری خودش رو هم بعد از مرگش از دانشگاه ساپینزا میگیره و یک تابلوی یادبود رو هم برای اون در روبروی دانشکده حقوق نصب میکنن که ما هنوز این یادبود رو توی محوطه دانشگاه داریم. بعد از این پرونده ناراحت کننده، تنها چیزی که میتونه ما رو خیلی خوشحال بکنه اینه که 6 تا آدم با کمک مارتا الان دارن زندگی میکنند و قلب مارتا هنوز داره میتپه. برام بنویسید که راجع به این پرونده چی فکر میکنید، راجع به حکم‌ها، انگیزه قتل. امیدوارم که چایاتون هم خورده باشید، این چای من، و یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید، و اگر کامنتاتون میپره، لایکاتون میپره یا ساباتون میپره، یک بار دیگه لطفاً چک بکنید. خیلی دوستتون دارم، توی قلبم هستید. بای.